توی گپا میگی یا قدیر؟ منظورت از قدیر چی است؟ نیک سر گواری و آدم شیشته بودی. با خود بیا شفق، باید این حرکات طفلانه تا تغییر بدی. حرکات مرا چیزی نشده. تو اولمو پایت پایین که حالا دیگه تو اینجا به خاطر چی ششتی؟ ما برات گفته بودم که بیا اینجا بشین. خواهر در داخل محوطه این مکتب من خواهرتون نیستم و تو هم بیادر من نیستی. مثل دیگه شاگردا تو هم یک شاگرد هستی. پدرم تو آقا زیا نیستی، حتی در قصه تام نیست، اما قسمه که در قصه من نیست. هر دوی ما برش ارزش نداریم، ایره باید قبول کنی. حال قوانین تغییر کرده، یا خود اسلامی سازی یا هم باید این کارت خلاص کنی. فهمیدی یا نه؟ الا دیگه بیرون شو، گفتم بیرون شو.